با نام خدا یاد خدا. سلام، من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نودی خودتون. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید. پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار و هموطنان عزیزم که در داخل توشان هستند خوش و خندان لبخند بر لب داشته باشند. چنانچه دوستان شما میدانید چند روز است که ما در شهر دورتموند آلمان قرار داریم و از چندین جاها و دیدنی‌های شهر به شما معلومات دادیم و امروز می‌خوایم درباره یکی از مشهورترین تیم‌های فوتبال اروپا، آلمان و خود شهر دورتموند به شما معلومات بدهیم. و امروز برنامه ما برنامه ورزشی است و می‌پردازیم به تاریخ باشگاه بوروسیا دورتموند آلمان. اگر ویدیو را دوست داشتید با گذاشتن لایک از ما حمایت کنید. اگر هنوز هم عضو خانواده ما نشدید با کانال ما سر بزنید، کانال ما را سابسکرایب کنید و با کانال ما آبونه شوید، چون که می‌خواهیم اعضای فامیل ما بیشتر و بیشتر و وسیع‌تر شود. تیم فوتبال بوروسیا دورتموند یک تیم فوتبال کسبی میباشد که در آلمان فعالیت میکند. این کلوب کسبی بوده از شهر دورتموند برآمد میکند. سال 1909 میلادی تأسیس یافته است. در بوندسلیگا دیویزیون عالی در سیستم لیگ فوتبال آلمان بازی‌های خود را دایر می‌گرداند. این تیم دارای کلانترین استادیوم فوتبال در آلمان میباشد و یکی از کلانترین ها در اروپا. دوستان عزیز، گنجایش این استادیوم تقریباً 81,000 تا 82,000 نفر را در بر میگیرد. همچنین قهرمان چند کرته آلمان، برنده جام جامداران و لیگ چمپیون‌ها، تیم بوروسیا دورتموند یکی از بانفوذترین کلوب‌های فوتبال آلمان میباشد، یکی از کلوب‌های مشهور این کشور. دوستان عزیز، بریم با هم تماشا کنیم قسمت اول برنامه را از استادیوم شهر دورتموند. دوستان عزیز، هنوز ما در شهر دورتموند قرار داریم، در راه یا چی میگن وокزال راه آهن و بریم طرف استادیوم سیگنال ایدونا پارک، استادیوم باشگاه فوتبال دورتموند. بریم ببینیم چی چیزا ما با نوار کشیدن میتونیم و با شما پیشکش میکنیم. راسته کشید با ما باشید دوستان عزیز. این هم گاه و ما باید از پلتفرم 3 بریم. پاییزی ما هم نصیب باشه آمد و این طرف دیگری اینجا موزه بده، موزه فوتبال نصیب باشه. اگر وقت شد میدریم. خب دوستان اینا ببینید خیلی جاهای زیبا و دیدنی و ایرانی سه با ما باشه دوستان. پلتفرم سه میشینیم، یعنی پاییز هم میریم نصیب باشه. نصیب باشه مردم فریم و ما بالا میشیم. دوستان میریم طرفی استادیوم ایدونا پارک. میبینیم که بیام داخلی پاییزهای شهر دورتموند. یو بسم الله، یو بسم الله. دوستان ما هم سفر داریم به استادیوم فوتبال کلوب دورتموند سیگنال ایدونا پارک. نام استادیوم است. میریم نصیب باشه. Meine Damen und Herren, herzlich willkommen in der RB 53 nach Iserlohn. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Nächste Station, Dortmund Signal Iduna Park.
رسیدیم به استادیون، استانس استادیون. نصیب باشه بریم طرفی خود استادیون. سلام دوباره دوستان عزیز. ما رسیدیم به ایستگاهی در استادیون دورتموند بروسیا. ببینید دوستان، استادیون از بیرون یک گوشش میتوه. نصیب باشه ما میریم پیشتر. ببینید اجازه میتن که سیام کار کنیم یا نمیتن. شما یک دفعه ببینید دوستان اینجا. این استادیونی چی است؟ نگفته نماند از خود ایستگاه وокزال مرکزی تا ایستگاه سیگنال ایندوان پارک یک ایستگاه است. 5 دقیقه راه با پاییز. دوستان ما هم در نزدیکی استادیون هستیم. میگه نمیفهم اینجا باید من تیکت بگیری چی بگیری. کوپرسی میمونن نمیمونن طرف بریم. استادیون بیلی باید دارم. دوستان این هم صحن بیرونی استادیون. او طرف تلپاش نبوده. یا نمیفهم وقتم کم داریم. خیلی وقت داریم. این ببین بیرون استادیونی شهری دورتموند. خود استادیون در این طرف است. خب بریم که دوستان داخل چی گفته. دوستان این هم صحن بیرونی استادیون دورتموند. بریم طرفای خود استادیون. خود درآمدگاهی هستش چون دیگر درآمدگاهش بسته است. با خاطر ویزیته و مثلا موزه تماشا کردن فقط مرکزی درآمدگاه فعال است یا کار میکنند. به اون خاطر نمیریم میده طرف استادیون از درآمدگاه مرکزی دیدن کنیم. با نام خدا یاد خدا سلام. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. دوستان عزیز چند روز است که ما در شهری دورتموند آلمان قرار داریم و امروز اومدیم به یکی از جاهای دیدنی و زیبا و خیلی آوازه‌دار این شهر که هم استادیون خانگی بروسیا دورتموند میشه. ما فعلا قرار داریم در نزدیکی درآمدگاه مرکزی این استادیون. بریم با هم تماشا کنیم. اگر اجازه دادن میریم داخل ان شاء الله. از داخل استادیون چندین نوارها و چیو میگیریم. شما اگه استادیون ببینید دوستان خیلی کلان هم است و نگفتن نماند. بخیالم در آلمان اولین است و دومین از جهت کلانتری. خیلی نفر میبره تقریبا 87,000 پلوس مینوس. این دوستان ببینید خیلی استادیون زیبا و دیدنی هم است. با ما باشید دوستان عزیز. برنامه‌های ما ادامه دارند تا برنامه‌های بعدی. خدا نگهدار. بدرود. این هم استادیون خانگی بروسیا دورتموند از آلمان. دوستان ببینید عکسی یکی از بازیکن‌های مشهوری این تیم در اینجا نصب کرده شده است. لباس‌های 2022 و 2023 هم و نمایش گذاشته شده است. با همین لباس‌ها در این موسم بازی میکنن. این رایس کاپیتانی کمانده بروسیا دورتموند. تا میریم دوستان دیگه طرفی داخل استادیون شدن باید تیکت بگیریم و میریم داخل. دوستان عزیز اینجا جای تیکت گرفتن است. این هم با حساب مغازه اوریجینالی تیم بروسیا دورتموند از دو طبقه عبارت است. خواهد نصیب باشه ما میریم. سال 1997 هم چمپیونز لیگ گفتگی بوده است. سال 1997 سوپر کوپ. این دستاوردهایی هستند. چمپیون چند کراته آلمان است.
و چند کاراته قهرمانی کوبوک کاس است و میریم نصیب باشد تیکت گرفتن. اینجا تیکت میفروشن ویزیت برای دوستان عزیز. ما نصیب باشه گرفتیم بلیط و میریم داخل استادیوم. بلیط های خیلی بدای دوستان داره اینجا، بلیط های داخلش نام استادیوم و نگفته نماند 9 یورو بده برای تماشا کردن استادیوم و گرد و اطراف استادیوم. اگر با موزه بخوای علایده است دیگه، ما چون وقتمون خیلی کم است نصیب باشه همین فقط چیشه گرفتیم استادیوم و تماشا کردن استادیوم و ویزیت کردن استادیوم. شما که استادیوم ببینید دوستان عزیز، شک استادیوم زیبا و دیدنی هم است. خب میریم نصیب باشه داخل استادیوم ببینیم چه چیزا ما بعد شما چه کردیم. تو این هم پارکینگ استادیوم است. ببینید دوستان چقدر پارکینگ زیباست. در هر یک چیز تابلوچه زدگی. باید ببینید دوستان صحن بیرونی مغازه و جای تیکت فروشی استادیوم بروسیا دورتموند. دوستان عزیز، استادیوم دورتموند یا سیگنال ایدونا پارک یکی از کلانترین در آلمان بوده است. تقریبا 81,000 بیننده و تماشابین جای میشده است این استادیوم و یکی از 100 کلانترین اروپا نیز به حساب میرفته است و در آلمان در جای اول میشده است چون خیلی کلان است و نگفته نماند. پیشتر ما گفتیم 87,000 با آدم هایی که مثلا کسانی که چی استعداد هستند و حساب راستکایی تماشا میکنن فوتبال تا 87 تا 90 هزار بیننده را با خود میبرده است این استادیوم. خب دوستان بریم داخل ببینیم چه چیزا ما میتونیم منوال بکشیم. رفتیم در قدم اول که واردی چی میشه این خیلی مایکوهای بازیگران و هم سپانسر اساسی کمانده دورتموند اوپل و دیگه چیزها میباشه. بیان داخل شدن به استادیوم. این هم دوستان وارد شوی به خود داخل استادیوم و میریم. گفت که به همین طریق باید برای خب یه چی بوده است؟ پارکینگ بوده است و خود استادیوم اینجا بوده. میریم داخل استادیوم. اینجا متفاوته درسته. دوستان عزیز ما واردی استادیوم شدیم. ماشاءالله استادیوم ایوال که دوستان عزیز استادیوم بروسیا دورتموند که 81,000 نفر میبرند. ببینید چه استادیوم زیباست. و دوستان بازم یک چیز دیگر از یادم رفت. این هم بود بایرق تاجیکستان که در سمکه در چی مونده در دست انسان. مانم خدا یاد خدا سلام. دوستان عزیز چون میدونیم ما چند روز در شهری دورتموند آلمان قرار داریم و خواستیم که از جای دیدنی و زیبای این شهر به شما یک نواری داشته باشیم. ببینید فعلا دوستان ما در کجا هستم؟ در استادیوم مرکزی یا استادیوم باشگاه بروسیا دورتموند که بازی خانگی خود محض در همین استادیوم دایر میگرداند. دوستان نگفتن امانت این استادیوم گنجایشش 81,000 نفر است و کلانترین در آلمان به حساب میرود و یکی از کلانترین استادیوم های چی میگم سر آدم و سر دراچی در اروپا. ببینید دوستان ما فعلا قرار دارم در داخل استادیوم. هم جای نشست و اینم جای استادیوم. با ما باشه دوستان عزیز. شکل پورای نوار در کانال ما در یوتیوب پخش میگردد و شما میتوانید از طریق کانال ما این برنامه رو به شکل پورگی تماشا کنید. دوستان عزیز هم جای نشست و چیز استادیوم. فقط استادیوم جای بازیش بالا شده دیگه جای نشست مردم همش
بالا پشت دارن محکم های مارون هم که زد ماری مردم یکان چی ندارن چون همه جا محکم های خیلی استادیون زیباست دوستان اینم تور موندگی نمیفهمید تور بوده بخاطر تور طرف مردم نروه دوستان نگفتن اما تمام استادیون ها آلمان خیلی چی گفته که رشادکه پنجره چون نپدنی یا که مثلا هجوم نکن طرف فوتبالیستا خیلی اینجا بازی ها شوق‌آور و جالب میگذره با اون خاطر خیلی مردم اگر چه نکردن چی میگن رشادکه گفتن چی گفتن که طرف مثلا استادیون چی نکن و تور هم ببینید دوستان اینجا تور کشیدگیه توری سیاه چندان معلوم نمیشه و خاطر که توپ طرف مردم نهیه و اینم دوستان سکتور 12 سکتور 13 میرم دیگه طرف های استادیون دوستان یک چیز دیگه را دیدم مثلا ببینید چیزی که رکلام هم میشوند چخیل محکم و چخیل غوصن که مثلا با ضربه توپ یهو نمیشکنن اما رکلام هایی که در وقت فوتبال های اساسی دور میگردد این خیلی غوص و محکمن و مستحکمن هیچی نشون دوستان یک دفعه استادیون ببینید حالت در حالت آماده باشی است استادیون خیلی زیبا یا ممو رکلام نشید یا چیزی است که در وقت بازی ها یا فعال میشوند و نشان میتن دوستان ببینید استادیون خیلی زیباست دوستان عزیز نگفتن اما نه بخیرم کدام بازی در اینجا چی میشه چون همه را سوس کهیسن شاید دیگه بازی های این سیزانی 2022-2023 در آلمان شروع شود اینم این اپاراتی که استادیون قاق میکنه و چی میکنه